ابزارهای در کنار تصویر، در کنار پردازش متن و پردازش تصویر هم میتونه به راحتی انجام بده. یه موردی که هست، حتما فیلتر شکنی که قرار میدید روی آمریکا باشه، تصویر واقعی تر. چون من تست کردم، حالا کشورهای دیگه باشه حالت انیمیشنی هست، ولی وقتی که روی که آمریکا ست میکنید تصویر واقعی رو در اختیار قرار میده. حالا من بخوام جمنای، خب همین دستور رو من بخوام این قسمت کپی کنم، بعضی از دستورات رو ممکنه متوجه نشه، مثلا بگه فعلا من محدود هستم برای تصویر درست کردن این مورد. حالا ببینیم میتونه این تصویر رو برای ما بسازه. خب این ارور داد. حالا ما دستورمون رو ساده تر میذاریم که ببینیم میتونه انجام بده یا نه. خب محیط جمنای هم براتون توضیح بدم به چه صورت. حالا من یه دفعه رفتم روی این بحث تصویر سازی که چند تا عکس از قبل درست کردم بهتون نمایش بدم. خب جمنای هم به این صورت اکسپند منو داره که این قسمت مخفی میشه و نمایش داده میشه. چت ها رو نمایش میده. این قسمت نیو چت بزنید، چت جدید رو نمایش میده و نسخه 2 هست. خب من الان چند تا تصویر رو من ساخته بودم. برای من تصویر یک عدد سرخون برای من بساز. قشنگ شکل واقعی، همه موارد به صورت واقعی هستن، به صورت انیمیشن نیست که بخواد. الان من همین دستور رو توی چت جی پی تی با توجه به اون محدودیتی که براتون توضیح دادم، اون محدودیت ساخته، اون لیمیت شدنه و باید به پلاس ارتقا بدید، این به این صورت میتونید دوباره از طریق جیمیل جدید لاگین کنید و استفاده کنید. خب من براش این دستور رو ارسال میکنم. این به صورت حالت واقعی نیست، یه حالت انیمیشنی داره، ولی در صورتی که جمنای کلا به صورت تصویر واقعی هست. میتونی مثلا این تفاوتش کلا خیلی بارزه، مشخصه بین جمنای و چت جی پی تی. حالا بخواید بیشتر حالت بستگی داره شما برای چه زمینه‌ای نیاز داشته باشید، کاربردش کجا باشه براتون. این به حالت بخارش هم قشنگ مشخصه براتون طراحی کرده. اینم که به صورت کلی هست. و من یه دستور دیگه هم قبلا براش نوشته بودم به این صورت. تصویر رم جذاب، من براش نوشته بودم تصویر واقعی یک لیوان پر از آب در آشپزخانه برای من بساز. به این صورت برای من لیوان رو به صورت واقعی ساخته. جمنای رایگانه، به این صورت نیست که محدودیت داشته باشه، محدودیت کاراکتر و محدودیت تولید عکس. خیلی رایگانه و به راحتی میتونید ازش استفاده کنید. سوالی ندارید حالا در مورد چت جی پی تی و یا جمنای؟ اگه سوالی دارید میتونید بپرسید که بعد بریم برای ابزار بعدی که در موردش توضیح بدیم. یه مورد دیگه که هست که میتونید برای مقاله نوشتن میتونید از بسیار عالی آقای قاضی زاده از این ابزارها با این ابزارها کار کردن.
یکی از موردهایی که میتونید خب برای مقاله نوشتن ما ممکنه یک عکس داشته باشیم، برای مثال برای موبایل، برای لوازم جانبی، هر موردی که باشه میتونیم عکس اون محصول رو در اختیارش قرار بدیم. مثلا برای موز من یک مقاله 500 خب من عکس رو براش ارسال کردم، گفتم که یک مقاله در این زمینه به صورت تخصصی نیاز دارم. خب از من سوال پرسیده، خب آیا مقاله درباره ماسهای گیمینگ، فناوری حسگرهای نوری، طراحی ارگونومیک یا موضوع دیگری مد نظر هست؟ من میگم مقاله همین قسمت رو کپی میکنم، مورد نیاز دارم. الان داره سرچ میکنه، بنا به اون سرچی که داره بعد اطلاعات رو در اختیار ما قرار میده. بله، پرامپت نویسی برای همه ابزار هوش مصنوعی که استفاده میشه یکسانه. باید زمان، مکان، ویژگی هاشون مشخص باشه و نکته مهمی هم که برای همه باید در نظر بگیرید این که بگید اگه سوالی در این زمینه داری از من بپرس. زمانی که سوالش رو میپرسه خیلی سفارشی میتونه اون اطلاعات رو در اختیارتون قرار بده. و بعضی از ابزارها هستن حتما باید به صورت لاتین باشون چت کنید، بهشون پرامپت بدید که میتونید توی گوگل ترنسلیت اون درخواستتون رو بنویسید، ترجمه کنید و برای اون ابزار ارسال کنید هوش مصنوعی. و در صورتی که حالا بعضی از موارد هستن یه سری خب بنا به بانک اطلاعاتی که توی ایران هست یا یه سری اطلاعاتی که در مورد توی این قسمت بهش دادنه اطلاعات در اختیار ما قرار میده. در صورتی که مقاله تخصصی و یا اینکه یه موضوع تخصصی تری نیاز داشته باشید حتما سعی کنید لاتین سرچ کنید. به این صورت منابع اطلاعاتی بیشتری در اختیارش هست که بتونه به شما کمک کنه. خب الان برای من یه مقاله کامل در مورد موز ارائه داد که حالا میتونید مطالعه کنید. حالا نیاز به اصلاح داشته باشه بهش میگید که این قسمت رو بیشتر برای من توضیح بده یا این قسمت رو حذف کن. درخواستایی که داشته باشید به راحتی میتونید ارائه بدید و براتون انجام میده. حالا با توجه به اینکه وقتمون محدوده که بخوایم چند تا دیگه از ابزارها رو معرفی کنیم، میریم برای ابزار بعدی، سراغ ابزار بعدی که فکر میکنم خیلی جذاب باشه چون بیشتر با تصویر. خوب دغدغه اول اون پیج اینستاگرامی که درست کرده بودید و خاک میخوردن این بود که سناریو نداشته باشید و بعد از سناریو محصول نوبت میرسه به محصول. درسته، قابلیت سرچ اضافه شده، میتونید صفحات وب دیگر هم علاوه بر اون ماشین یادگیرنده در نظر میگیره که سرچ دقیق‌تری رو در اختیارتون، مطالب دقیق‌تری در اختیارتون قرار داده میشه. این ابزار mooker.ai هست که میتونید ازش استفاده کنید برای تولید محصول. ممکنه شما فروشگاهی داشته باشید و توی اون ردیفایی که تو فروشگاه قفسه بندی شده محصولات چیدمان محصولتون رو داشته باشید، توی ویترین باشن و بک‌گراند مناسبی نداشته باشید. خب ما اون بک‌گراند مناسب قبلا می اومدیم اون عکسش رو میگرفتیم، زاویه نور مناسب نبود، نمیپسندیدیم، ممکن بود تایم زیادی برای این مقوله قرار بدیم که بعدم ناراضی بودیم. سعی میکردیم که اون رضایت کامل رو نداشتیم، باید میرفتیم با فتوشاپ اصلاح میکردیم، ادیت میکردیم و تایم زیادی از ما گرفته میشد.
الان ابزارهایی هستن که میتونن به راحتی شما محصولی که مد نظر دارید عکسش رو میگیرید، نورش هم مناسب نبود مهم نیست. بعد از اینکه عکسش رو گرفتید خودش به صورت اتوماتیک بک‌گراند رو حذف میکنه، نیاز نیست کاری انجام بدید. بک‌گراند رو حذف میکنه، بهتون تمپلت ارائه میده، متناسب با محصولتون تمپلت رو انتخاب میکنید و به صورت شکیل توی پیجتون قرار میدید. حالا ما بخوایم یکی از محصولات رو انتخاب کنیم، حالا من اینو انتخاب میکنم ادکلون. خب برای من مشخص میکنه، خب یه سری تمپلیت ها رو به صورت پیش‌فرض نمایش میده. خب کل پیش‌فرض‌ها رو، کل تمپلیت ها رو نمایش میده، ولی اگه ما بخوایم به صورت جداگانه انتخاب، مثلا کیچن، خب الان عطر ما اصلا ارتباطی به کیچن آشپزخانه نداره، ولی ما به صورت کلی همه اون تمپلیت ها رو میبینیم، ببینیم کدومشون مورد پسنده و انتخاب میکنیم برای اون نمای محصولمون. میتونیم از این استفاده کنیم. زمانی که اون تمپلیت، حالا از این قسمت هم مجدد میتونید انتخاب کنید. حالا ما به صورت انتخابی یکی رو در نظر میگیریم. اینو در نظر گرفتم. خب بعد از اینکه انتخابش کردید میتونید کپی کنید، یه سری از آیتما رو در نظر بگیرید. حالا قفل بشه دیگه قابل ویرایش نیست. این بالا پایین رو به این صورت میتونید تغییراتش رو اعمال کنید و اینکه بزرگ یا کوچیکش کنید متناسب با اون محصولتون. یا اینکه این بعضی از آیتما رو نمیپسندیدید میتونید پاکشون کنید، حذف کنید و در کنار اینم میتونید، خب ما الان محصولمون رو انتخاب کردیم، پراپس، یه سری آیتم هایی هستن که میتونید جداگانه بهش اضافه کنید، مثلا به حالتی که میتونید این قسمت بالا قرار بدید. دیگه سلیقه‌ایه، شما میخواید چه کاری باهاش انجام بدید، ولی به صورت کلی این موارد رو میتونید توی ادیت اون محصولتون انجام بدید. این موارد رو میتونید اضافه کنید از این قسمت و ما به صورت کلی همون تمپلیتی رو که انتخاب کردیم میتونیم در نظر بگیریم. موردی که هست اینه که شما، خب این یه ابزار دیگه است، به ازای 40 تا کردیت که در اختیارتون قرار داده میشه میتونید تعدادی عکس درست کنید. عکسایی که درست میکنید، به ازای هر عکسی که درست میکنید 4 تا از اون نمونه عکس در اختیارتون قرار داده میشه. هر بار که عکس درست میکنید 4 سکه از اون 40 سکه‌تون کسر میشه. الان برای من 16 تا شد. الان در حال ساخت عکس من هست. یه مقدار زمان میبره. بله، میتونید با ایمیل جیمیل دیگه لاگین کنید و مجدد عکسای بیشتری رو طراحی کنید. این ابزار موکر بود که میتونید برای تولید محصولات اینستاگرام آنلاین شاپ ها ازش استفاده کنید. رایگان هست و به تعداد 40 سکه‌ای که دارید میتونید محصول رایگان درست کنید و برای اینکه ارتقا بدید. یه موردی که برای استفاده از ابزار هوش مصنوعی هست اینه که شما ممکنه توی همه موارد نیاز نداشته باشید همه اون ابزار رو بخرید.
بنا به تخصصی که دارید، مثلا برای معماری، طراحی، گرافیک، یک آیتم و ابزارهایی که خیلی کاربردی هستن و برای کار شما مناسبه، میتونید اون قسمت هزینه پرداخت کنید و گزینه‌های بیشتری در اختیارتون قرار میده. بله، سایتاشو براتون میفرستم. متاسفانه حالا برای ساخت این عکس مقدار ارور میده. حالا ما تمپلیتش رو تغییر بدیم. از این قسمت محصول، خب الان من دارم روی محصول کار میکنم، دارم براش محصول رو درست میکنم و زمانی که بخوایم محصول دیگه درست کنیم توی این قسمت پروداکتمون محصولات نمایش داده میشه. ریسایز هم که میتونیم سایزش رو تغییر بدیم. متاسفانه الان ارور میده. من قبلا یه تعدادی انجام داده بودم، محصول ساخته بودم، حالا برای مثال میتونیم ازشون استفاده کنیم. متاسفانه این قسمت فعلا ارور میداد. خب من این محصولات رو قبلا درست کرده بودم، عکس رو بهش تحویل دادم و این محصولات رو برای من طراحی کرد. حالت آشپزخونه داره، دیزاینش متناسب با نوری که بهش بازتاب داره، همه این موارد رو در نظر میگیره. به این صورت نیست که بخواد نورش کم باشه به همون صورت تحویلتون بده و این میگم برای همین نیاز بهترین گزینه برای عکسای این اینستاگرامی با دقت بالاست. حالا مشخص میکنید به کدوم چه قسمتی باشه، زاویه نورش به چه صورت باشه، همه این موارد خودش در نظر میگیره. اون تم بهاری باشه، زمستانه باشه، همه این موارد رو میتونید در نظر داشته باشید. متاسفانه با این امکان ساختش نبود. با توجه به وقتمون حالا آخرین ابزارم توضیح بدیم اینه که ابزار گاما هست که با استفاده از این ابزار میتونید اسلاید سازی رو انجام بدید. خب اکثر دانشجو حالا این دغدغه رو دارن به چه صورت حالا اسلاید مطالب آماده است، ولی اینکه چالش اینو دارن که وقت زیادی صرف کنن که اسلاید سازی رو انجام بدن. ما اسلایدامون حالا ممکنه متنی باشه و یا اینکه فایل ورد آماده داشته باشیم، فقط باید اسلاید سازی همون ابزارا رو مشخص کنیم، از چه تمی استفاده کنیم و چه عکسایی استفاده کنیم. این قسمت کریت ناو قرار دکمه‌ش رو فشار میدیم، 3 تا گزینه برای ما نمایش داده میشه. پیست این تکست رو بزنید، متنتون رو میتونید به صورت کامل این قسمت تایپ کنید یا کپی کنید و کانتینیو رو بزنید. برای شما حالا جلوتر براتون نمایش میدم، حالا با توجه به اینکه وقتمون هم مقدار کم محدوده مشخص میکنیم. 8 اسلاید ما میتونیم به صورت پیش‌فرض 10 تا اسلاید رایگان قرار داده میشه، تایپ میکنیم و این قسمت هم برای فارسی در نظر میگیریم.
این مورد رو میتونیم موضوعمون رو مشخص کنیم، بنا به موضوعی که مشخص میکنیم خودش برامون اسلاید و مطالب رو آماده میکنه. نیاز نیست ما یه فایل ورد و یا اینکه متنی آماده کنیم در اختیارش قرار بدیم. خب من میتونم بنویسم موضوع من هوش مصنوعی هست در این مورد در برای ما اسلایداش رو مشخص میکنه. از اسلاید 1 تا 10 چه مواردی رو در نظر داره، میتونید ادیت کنید، یعنی که نپسندیدید میتونید به راحتی پاک کنید. جنریت رو که بزنید، حالا یه دونه از این قالب هم تمپلیتش و قالبش رو انتخاب میکنید و متناسب با قالب طراحی رو انجام میده. اکثرا براتون در نظر میگیره. برای کدوم ابزار بلاک هستید آقای ملکان؟ برای گامون نه، حالا فیلتر شکنتون رو تغییر بدید، آیا سرورش رو تغییر بدید، ولی به راحتی بالا میاد. خب من تمپلیتش رو انتخاب نکردم، به صورت پیش‌فرض یکی از آیتما رو در نظر گرفت. حالا متناسب با موضوعمون اون عکس‌ها رو شخص سازی میکنه، عکس‌ها رو در اختیار قرار میده. به همین صورت در حال تایپ کردن هست. بعد میتونید خودتون نوشته ها رو تغییر بدید، فونتش رو تغییر بدید. بله، فیلتر شکن نیاز داره. به این صورت عکسای جذابی رو در اختیارتون قرار میده. بعد از اینکه این 10 تا اسلاید آماده شد میتونید سیوش کنید تو قالب پاورپوینت. 10 تا بیشتر نیازتون بود همون تمپلیت رو داشته باشید، به اون اسلایدها اضافه کنید و یا اینکه میتونید اسلاید رو حذف کنید. همه این موارد رو میتونید ادیتش رو انجام بدید. خب الان این 10 تا اسلاید آماده شد. به راحتی میتونید از اسلایدها استفاده کنید و این قسمت هم برای سیوش در نظر بگیرید. این قسمت اکسپورت رو که بزنید مشخص میکنه به چه قالبی نیاز دارید که اون سیو بشه. به همین راحتی. سوالی ندارید؟ دوستان سوالی ندارن. این 2 جلسه یه سری آموزش‌ها دادیم، یه سری ابزارها رو معرفی کردیم. حالا دوستانی که قصد دارن توی این زمینه پیشرفت داشته باشن و کاربردی بتونن این مورد هوش مصنوعی رو ادامه بدن و بیزینس خودشون رو مجهز کنن به این ابزارها، میتونن با ما در ارتباط باشن. یه دوره رایگانی براشون در اختیار قرار داده میشه که میتونید استفاده کنید و موردی سوالی باشه در خدمت هستن.